اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پروردگار عالم را شکرگزار هستم که خدا توفیق داد باید خدمت شما پیام دین را، پیغام دین را، پیغام اقدارهای انسانی را در خدمت شما بیان کنم و امیدوارم که برادران مور جوین مونن و ساعت ویدیو را در مختلف گروپس و غیره هم شیر مونن. موضوع ازمو که از ولادت علی علیه السلام شروع کردم درباره فتنه های آخر الزمان است، علایم قیامت است که چی علامت ها و چی فتنه ها در آخر الزمان و قیامت که نزدیک میشه یا ظهور امام زمان علیه السلام که نزدیک میشه، چی فتنه ها مردم را و دنیا را در بر کسته میگره. عزیزان من، خودی لفظ فتنه را وقتی که انسان توق منه که فتنه یعنی چی، فتنه در مختلف معنی ها هم ده. فتنه هم در معنی فساد هم ده، فتنه هم در معنی آزمایش و امتحان هم ده، فتنه هم در معنی دوری از دین، دوری از ویلیوز انسانی هم استعمال شده. لذا اگر ایگو وقت شونه که انسان درباره خودی فتنه مطالب بیان کنه که یک علیحده موضوع است. لذا فتنه ها را به طور کلی یعنی دوری از دین معنا میگیریم، یا فتنه هایی که از انسان را مورد امتحان قرار میگیره. این دینزی معنا ما امروز معنای فتنه را میگیریم. علایم و فتنه های آخر زمان را زانی من گوش کدو و این طرفش توجه دو در این زمان بسیار ضروریه که متوجه کنیم که آیا ما در فتنه خو گرفتار نیستم، آیا ما در آزمایش امتحان الهی قرار ندارم. اگر قرار دارم راه نجات چی است؟ اطراف خو انسان باید توخ کنه، سوسایتی خو انسان باید توخ کنه که واقعات و حادثات و یا در دنیا که حادثات میشه روایات که 1400 سال پیش پیشین گویار که کده ائمه معصومین علیهم السلام آیا اینها امروز در وقوع پذیر میشه یا نمیشه. و وظیفه از ما به عنوان یک امت رسول خدا و پیروکاران امام علی علیه السلام چی است واقعا؟ ما باید چیکار کنیم؟ ان شاء الله رای حل چه میگم که در آخر زمان انسان باید چیکار کنه. اول ما باید خبر شونیم عزیزان من که در اطراف از ما در دنیا در چی فتنه ها وقوع پذیر میشه. سیاسی فتنه ها در جای خو، اخلاقی فتنه ها در جای خو، اجتماعی فتنه ها در جای خو، خانوادگی فتنه ها که است در جای خو، گروهی فتنه ها در جای خو. اینها هر کدام شی واقعا کتاب میخواد که انسان لیکایی کنه درباره فتنه های آخر زمان. ما یک روایت بسیار معروفی و یک داستانی هم هست از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که ابن عباس نقل منه که وقتی در آخرین حجت الوداع رسول خدا در حج میکرد، غلاف کعبه را گرفتک و امی که غلاف کعبه را گرفت باز مو اطرافی های شیشته بودی. گفت آیا ما شما را از فتنه های آخر زمان شما را ایگو چیز بگم؟ اونا گفت استام که نزدیک ابن عباس مگه سلمان فارسی رحمت الله علیه بود و او گفت اره یا رسول الله، بله یا رسول الله، تو مور از فتنه های آخر زمان آگاه است کنو. لذا رسول خدا شروع کرد به فتنه های آخر زمان که پناه ببره انسان از فتنه های آخر زمان، پناه ببره انسان از فتنه ها و آزمایش های آخر زمان به اهل بیت علیهم السلام. واقعا بسیار خطرناک است این فتنه های آخر زمان. رسول خدا اماد اولین فتنه که اماد گفت در آخر زمان ای امتی رسول، امتی از ما و اطرافیای از ما و اصحاب از ما، یک نماز که است ضایع میشه، نماز کم سبوک که است شمرده میشه، طرف نماز توجه نمیده. این یک واقعا امروز دمنی معاشی ما توخ کنی که مساجد از ما چقدر پر است، مو جوانها رو توخ کنی چقدر طرف نماز رجوع مونه، چقدر نماز را اهمیت میده، خاصا نماز صبح را چقدر که است انسان ها اهمیت میده. لذا یکی از نشانی های آخر زمانیه که نماز ضایع میشه، نماز که است مورد توجه قرار نمیگیره. یک. دو، پیروی از شهوات زیاد میشه، از شهوات که است پیروی زیاد میشه. شهوات به معنی نه فقط جنسی مسائل، شهوات به معنی ازی که پوره انسان همغم شی، آرزوهای طولانی که است میشه و همغم شی، فکرهای شی، تمام در فکر دنیا هسته، تمام در فکر سیالدری ها هسته. باز رسول خدا میگه سیمنه نشانیه که هواپرستی زیاد میشه. انسان
امو هوا و هوس خور که است پرستیش مونه. یعنی وقتی که انسان روایت ما میگه پرست یعنی که پرستیش مونه. انسان بود اون اندوار میگه پرستیش مونه. یعنی امو اعلی و آخرین انتهایی حد را برو پرستیش میگه. وقتی ما میگه خدا پرست است لذا انسان در جایزی که خدا پرست شونه هوا پرست میشه. و امی هوا پرستی ها عزیزان من، برادران من، دمنی سوسایتی وقتی که رواج پیدا کرد یک بلوک مشکلات را ایجاد مونه. ای سه چهارم احترامی پیسدارا میشه. دمنی سوسایتی ها دمنی آخر الزمان مردم ها اونایی که پیسدار هستن، اونایی که استینچ سفید هستن، اونایی که کم عاجز صاحب هستن، اونایی که صاحب گاڑی هستن، صاحب کم منصب هستن، اونها زیاد مورد احترام قرار میگیره. و اونهایی که غریب هستن، اونهایی که نادار هستن، اونهایی که فقیر هستن لیکن مؤمن هستن، اونها را طرفش کس توجه نمیده. مو امروز منی سوسایتی ها اگر تو کنی، اگر منی سوسایتی از خود تو کنی، چی در استرالیا بگر، چی در مثلا در کویتا بگر، مؤمن گنید زنی من که مردم درو امون پیسه دارها را طرفش توجه میده، امونایی که امیر است طرفش توجه میده. اگر یک امیر ناجور شونه، اگر یک امیر دیگو بیماری مبتلا شونه یا دیگو مشکل مبتلا شونه یا دیگو منصب شیر ملاو شونه، از ریزه بگر، از کلان بگر، از طایفه ها بگر، تمام ده عیادت از امور ده مثلا ده مبارک بادی از امور. اگر یک فقیر بیچاره ناجور باشه، اگر یک نادار انسان ناجور باشه، ده عیادت از او کس نمایا یا متر کس طرف از او توجه نمیده. ای آخر الزمان است. مو شما عزیزان من دمنی اطراف کو ای چیزها را مو مینگرنیم. فروختن دین چهارم ای که، پنجم ای که فروختن دین به دنیا ترجیح داده میشه به دین. دین رو میفروشه به دنیا. هر جایی که دنیا بود اونجا دیگه دین رو میفروشه عزیزان من. دین مگه ما تیر مرا امزی دین، یعنی بعض اوقات ایران شاید توضیحش باشه که دین را وسیله جور مونه برای دنیای خو، برای کسب و کمایی خو که است جور مونه. ای پنج در هر مرحله دنیا را که ترجیح میده. رسول خدا صلی الله علیه وسلم واقعا یک عجیب حالتی بیان مونه در زمان فتنه آخر زمان. مگه که وقتی که ایتر حالت شد و حالات خراب شد و حالات دیگرگون شد، مگه مومن ها که میخواه که یه حالت تغییر بیده، یه حالت تبدیل کنه، در جای دنیا دین را بیره، در جای احترامی پیسدارها اقدارها را بیره، اونهایی که صاحب تقوا هست اونها را بیره. وقتی که میگر نگی ما تغییر نمیتونم، ما چینج نمیتونم، درمانده ممنه مؤمنین در آخر الزمان. مگه قلب مؤمن در درون خو ایتر آو میشه که مانی دی نمک منی آو کسته آو میشه. در این حالت کسته مردم قرار میگیره، مؤمنین قرار میگیره عزیزانی من. مؤمن میگرنه که ما نمیتونم در مردم را تبدیل، واقعا نمیتونست. بعض اوقات ما خودم سوچ منم میگرنم که چی اوضاعه، چی مشکلات است من سوسایتی ازمو، چی بی‌حیایی است، چی بی‌عفتی است، چی حق یک دیگر که است خوردو هست که پیشنه دفعه ما گفتم حتی بیرار حتی حق دیگه خونخوره شفتر ولی مخره اصلا طرفش توجهش نمیدن، ايش خیال نمونه که همی گناه هسته. وقتی که مؤمنین توانایی و قدرت تغییری از این حالات نداشت، در دل خو غمگین میشه، در دل خو تر غمگین میشه که در درون خو آو میشه. معنی دیگه گفتم نمک منی آو کسته آو میشه. وقتی که ایرا رسول خدا گفت، سلمان فارسی میگه که یا ابن رسول الله آیا واقعا امیتر واقعات، امیتر حادثات، امیتر نشانی ها در آخر الزمان وقوع پذیر میشه؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که قسم به کسی که، یعنی قسم به خدایی که جانم به دستی از اوست، قبضه قدرت در دست از او است که مرا روح از مرا قبض کنه، آره ای سلمان فارسی. مگه در او زمان دوباره رسول خدا توضیح میده، مگه در او زمان حاکمان ظالم حکومت مونه، در او زمان وزرای فاسق مایه بر سر کار میشه، در او زمان نیش عجیب است کارشناس های ستمگر که است مایه برای مردم حکومت مونه. کارشناس اونایی که تجزیه و تحلیل مونن، اونایی که انالایز میتونن، اونها مونا مایه که است حاکمی مردم جور میشه.
حالات و اوضاع و واقعیات را خوب مفهمه، لیکن چون که یک هوا و هوس های گرفتار شده، حتی امکان داره تجزیه و تحلیل های اشتباه، تجزیه و تحلیل های غلط برای مردم که پیش کنه. باز رسول خدا مگر در آخر الزمان امانت گزارانی که خائن است در دست از اونها امانت سپرده میشه. مثلا مثال که طور پر یک نفر خائن است، یک نفر خیانتکار است، امانت در دست از او میده. حالی که او امانت میده، امانت بسیار معنای وسیع داره. ممکنه ما اینیر بگم که یک خیانتکار در منی الیکشن بال میشه، اوت که یک امانت است، ما او اوت رو کسته بیدم. یک وقت میگردم یک منی گروه، یک فرد خیانتکار است، رازدار نیست، ما بایم رازدار رازهای خوره او فرد را کسته برم بگم اینی راز که امانت است، برم او فرد خیانتکار ببینیم که فوراً او گپ را در دیگه جای کسته بره پیرسندنه و در غلط اندازم کسته بره پیرسندنه، در غلط طریقم کسته بره پیرسندنه، مرج مسالم زده بره او امانت زیرم راز زیر کسته در زونجی پیرسندنه. ایتر افراد مگر در آخر زمان بر سر مردم حکومت مونه. رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و وسلم میفرماید واقعا مؤمن گرنیم عزیزان من دمنی سوسایتی شما خود شما این انصاف کن، خود شما بینگرین دمنی معاشره از مو آیا می صورت حال نیست؟ آیا منی ملک عزیز پاکستان از مو میتر نیست؟ آیا در دنیا امیتر خیانتکارها بر سر اقتدار کسته اینها آمدن و در بریز مو شما حکومت نمونه؟ آیا واقعا منی دوستی ها رازدار رازهایی که یک دیگه گفته میشه اونها را فوراً کسته از این دونجی برده نمیشه؟ منی خانه ها که رازداری ها گواز زده میشه زن شوهر خو رازهای شیر آیا ایر نمبرده منی گو جای دیگه؟ مؤمن گرنی عزیزانی من دمنی سوسایتی از مو الا ماشاءالله از این فسادها زیاد شده و ما باید توجه کنیم که ما در بنابر بعضی از روایات ما در آخر زمان قرار داریم. ما در بنابر بعضی از نظرات علما در آخر زمان کسته قرار داریم. این علائم را در ما مینگرنیم. یک قدر کار مشده برای از لحاظ فرهنگی بعضا مینگرنیم مردم امو نفاق و امو منافقت و دمنی درونی مردم ها است هستانی من. باز سلمانی فارسی گفت آیا رسول خدا آیا واقعا ایتر در آخر زمان ایتر وقوع پذیر میشه ایتر مسائل ها؟ باز رسول خدا فرمود که آره و کسی که به خدا قسم و کسی که جان از ما در قدرتی از او است آره این چیزها واقع میشه. باز رسول خدا پیش موره طولانی حدیث است پیش موره میگه که ای سلمان فارسی ای اطرافی از ما د غور گوش کن که د او زمان که آخری فتنه های آخری زمان مایه زشتی ها پلیدی ها پستی ها اینها کسته زیبا کسته توغمونه مردم خوبصورت کسته اینها را توغمونه گناه به عنوان گناه دیگه نگاه نموشه معصیت الهی به عنوان یک معصیت الهی نگاه نموشه بلکه به جایزی که گناه خیال چونه مگه یک کار خوب است مانندی که ما دمونی سوسایتی از خود میگنی که دخترو منی استیج مای دانس مونه و جوان جوان مخلوط دانس مونه مثلا عالم 2058 که تازه می چند روز پیش شده بود. خب این چیزانی من مردم تا شیشته درو توق مونه معنیش چیه؟ معنیش این است که اصلا سوسایتی او تر جور شده که ای را اصلا گناه خیال نمونه قباحت گناه ختم میشه و او چیزهایی که زیبا هست و او چیزهایی که خوب است و او چیزهایی که ویلیو است اونها عزیزانی من اونها پست توق میشه اونها زشت نگاه میشه. کارهای خوب را مردم میگه یعنی چی؟ این کارهای خوب که مونی نه یعنی چی؟ وای میگه تو باید حالی تو راستگو باید باشی. وای هر کس میگه فلان فرد میگه که چی میشنی میگه یار غیبت نکن میگه یار تو مولای خشک جور شدی حالی تو درو میگه غیبت نکن بابا فیلمی فلان فیلم سایت تو نکو او دنیا د کجا رسی تکنولوژی د کجا رسی تو درو دغه میزی چیز هستی مو تو مونی درو دیگه اولاد کد بابا کد برار کد مادر کد دختر خو کد اولادهای ریزی خو شیشته فیلم اینجا بسیار غلیظ را توغمونه اونجا اصلا قباحت نیست و رسول خدا 14 سال پیش در حجت الوداع این چیزها را عزیزانی من سرورانی عزیز اینها را پیشینگویی کده ما شما باید طرف ذات توجه بدیم. امانت کسته به خیانتکاران کسته سپرده میشه که قبلا هم گفتم باز دوباره رسول خدا دوباره تکرار مونه و اونهایی که امانت دار است
و اونایی که امانت دار است من یک سوسایتی میگنید که مشهور شده که امانت دار بوده او اتوماتیکلی مورا به طرف خیانتکاری. یک کسی را ما در خانه خو مایم جای میدم کرایه میدم، مثال میزنم کرایه میدم در خانه خوش را 1 سال 2 سال 3 سال بابا این خانه از ما امانت است گیرستو از او بعد اونمو مایم برای خانه تو قبضه من از بعد مورا کیس میچله که بابا این خانه از مایا این دکان از ماست. یک دوستی که تو زندگی مکده بوده 40 سال 50 سال 20 سال 10 سال اما تو امین از خود خیال میکردی میگنی که یک دفعه که تو 20 سال که رازها داشته رازهای تو رو کجا رفته فاش کرده. این آخر زمان است. ما باید خود بگم میزنی من اول که یا خدای ناخواسته این مشکلات و این بدبختی‌ها و ما از این فتنه ها خود گرفتار نیستم که رسول خدا 3 سال که 14 سال پیش گفته بود. اونایی که راستگو هستن اونها تکذیب میشن مگر نه تو دروغ میگی. او کسی که راست میگه او میگه تو دروغ میگی. او کسی که دروغ میگه او را تصدیق منن میگه نه تو صحیح میگی درو تو صحیح میگی. نه ماشیزمو اگر تو کنیم امیتر است زنی من. او کسی که راست میگه او اصلا کسی طرفش توجه نمیده. ولی او میگه تو نه تو چی گپ میزنی درو. او کسی که درو دروغ میگه ها تو صحیح میگی درو تو صحیح میگی. مو منی سوسایتی از مو از این چیزها الا ماشاءالله عزیزانی من زیاد است و اینا خطری کی گنتیه. اینها برای ازی است که شما توجه دلاو کنه مورا که بابا طرف از خود توجه کو من حیث الفردم توجه کو یک من حیث الاجتماع هم توجه کو. با سلمان فارسی ده تعجب میگه واقعا حیرت میشه سلمان فارسی چون که سلمان فارسی سلمان من اهل البیت بوده دیگه. واقعا این چیزا رو که میشنوه وحشت مونه. یک انسانی مؤمن که گناه را میکنه وحشت مونه. آیت الله گلپایگانی رحمت الله علیه وقتی که گیرش 1-2 طلبه شنید که درو غیبت مونه 3 روز ناجور شد. یا چطور تو خود خوره اجازت میدیم که مور گیری فلان 3 نفر تو غیبت چی درو مونی او مینگر که درو گوشتی از شخص درو مخره او مینگر نازانی من. رسول سلمان فارسی ما میتر بود درود ای تعجب منه های حیرت منه که یا رسول خدا آیا واقعا ایتر چیزها رو نما موشه. رسول خدا میگه بله قسم به ذات پروردگار عالم که جانم به قدرتی از او است و او میتونه که است مورز دنیا ببره. آره ای سلمان فارسی بله ای سلمان فارسی دو او زمان آخری دوباره جاری میله بعض نشانی ها را مگه در آخر زمان ریزگگو ما برای منبرها کسته میشنه. منبرها تقدشی پامال میشه. برای منبرها کسانی ما برای منبر میشنه که از این طریق از این منبر فقط طرف جیب خود توجه میده. معروف بودوی خو مشهور بودوی خو کسی طرفش توجه میده. یی در آخر زمان ما مینگریم زنی من برای منبر کیها میشنه بجز یک چند عده بسیار کمی که پیغام دین را میده دیگه اکثر کسی درو از این راه درو برای جیب خود کسی درو کمایی من درو جیب خود درو پر کدر ایسته. بسیار کم افراد است. مانند از بعضی از علمای از ما بزرگوارها که در منی صحنه هست از علمای جوان که درو کار کدر ایسته. البته ما تمام را نمیگم لیکن واقعا این چیز انسان در منی معاشی خو مینگرنه. گاه زمان بود برای منبر اصلا کس بال نموشود در زمان رسول خدا. کسی که والی یک شهر مشود یا یک صوبه مشود او شخص اجازه داشت برای منبر بوره بال چونه. امروز ما میگنی که منبر بازیچه از افراد ریزک است جور شده. زکات که در منی معاشره داده میشه به عنوان یک بیت المال اینها را غنیمت میشماره. او ترشفتل ولی زکات را مخرن که اصلا چرت نمیزنن. منی پاکستان در منی پاکستان اهل سنت برادران از موز منی بانک از اکاونتی سالانه زکات کسوتی میشه. کروڑا روپیه اربها روپیه کسوتی میشه. کجا مورای زکات؟ بیمانی غنیمت بابا حق از مست ما باید بخور. و از اون طرف میگرنه که بجای ازی که کدی والدین خو انسان محبت کنه کدی مادر پدرهای خو کست انسان محبت کنه دوست بازی و بچه بازی کست زیاد میشه.
بنا به ذات خدا ما یک ویدیو جور کردم درباره بچه بازی که واقعا انسان وقتی که اطلاعات را انسان از سوسایتی خو انسان میشنوه و مینگرنه. ما خود مشاهده کردم عزیزان من که بچه بازی قدر در من سوسایتی از مو زیاد است که از خود یک کاتگوریز داره بچه بازی. یک وقت است بچه بازی در لواط کیسه گرفتار میشن، در شهوات کیسه گرفتار میشن. یک وقت است بچه بازی که فلان بچه کد از ما بیگشته بچه خوبصورت. حتی من این بعضی از مذهبی ها انسان میگرنه. دوست بازی های دو نمبری در منی سوسایتی زیاد میشه. این رسول خدا در آخر زمان فرموده. ناخواسته طور پر بسیاری از افرادها را انسان میگرنه که در بچه بازی که است گرفتار است. با سلمان فارسی تعجب منه یا رسول خدا آیا چنین چیزهایی واقع موشه؟ رسول خدا بعضم تکرار منم جواب را که قسم به ذات پروردگار علم که جان از در قدرت ازو است، زیر قبضه ازو است. آری یا سلمان فارسی باز دوباره تکرار پیش مبرد بعضی از فتنه ها را. مگه زن و شوهر در تجارت شریک میشه. البته یک بدگپ نیست که زن و شوهر در تجارت شریک شونه، لیکن این قدر در دنیا یک منفی سایش است که منفی نکتهشی زن و شوهر قدر و مردم در دنیا مبتلا میشه که زن و وظیفه الهی که تربیت اولاد کنه و ای اولاد را در منی اجتماع که است رای کنه دیگه ای اولاد سپرده میشه در مهد کودک در نرصحاب سپرده میشه. و تربیتی که باید تربیت کنه از لحاظ انسانی بودن چه تربیت کنه دیگه دغمش نمیشه. سیالداری های قدر زیاد شده من سوسایتی از مو که از یک طرف مسائل معیشت دنیا چقدر از خاطر کرونا ویروس و چقدر مسائل های نظام سرمایه‌داری در بدری آدمانی ملک های جهانی سیوم در رخ میده که از یک طرف مردم مجبور شده که زن شوهر بره کار کنه، از اون طرف یک خلایی که در منی سوسایتی منی خانه ها ایجاد میشه نسبت به اولادها او در که اسلامی ترمنده. زن از خانه بر میشه، مرد از خانه کسی که بور هست دیگه. اولادها سپرده میشه به نرسه ها و به مهد کودک ها و سپرده کسته میشه. این انسان باید طرفش توجه کنه. باز افراد غریب که قبلا هم گفتم غریب افراد بسیار حقیر کسته خیال میشه، بسیار ضعیف کسته خیال میشه. هر لمحه به لمحه در جای جای غریبه کسته توهین میشه. در آخر الزمان ازانی من درباره بازرگانان اونایی که تاجر هستن در بازار دکان دارن رسول خدا میگه اینها دکان ها نزدیک میشه. دیده یک دکان کالا که واس کرد دیگه دکانم کالا آواز مونه، دیگه دکانم کالا آواز مونه. دمنی استرالیا اگر یک نفر دکان قصابی واس کرد چلیت او هم آواز مونه، یک نفر اگر هتل واس کرد او هم هتل آواز مونه. یک قدر که است مسئله گنبیر میشه، پیچیده میشه که تمامی بازرگانان و اونایی که تاجرها هستن اونها شکایت مونه میشه. سودای از من نمیشه درو. یک میگه ما سود نمیبرم و تازه چون که رقابت های منفی ما بین از ناموشه مقابل های منفی موشه و این سود کی نمبره و این سودای از نکی نموشه ایر میر در ذمه پروردگار عالم میندازه. میگه خدا درامونه شکایت از خدا مونه. ای خدا تو چرا طرف از ما توجه نمیدی که مال از ما سودا شونه؟ ای خدا تو چرا توجه نمیدی که ما سود کسته ببرم؟ ما سود ببرم. یک نفر واقعا خوب گپ میزده که خدا بیامرز رفت از دنیا. مگه بعضی از امیرها اونایی که امیر هستن اینها مگه مو پیسه بیدی برای کار غریبا که است کمک کو برای کارهای دینی و فرهنگی و فلایی کمک کو. مگه ما مثال که است نقصان دیدم، ضرر دیدم. و بسیار خوب نکته میگم ضرر ندیده ای. او ضرر از اویی است که امسال ای باید 50 لک کمایی میکرد، امسال 20 لک کمایی کرده. اما 30 لک کی دیفرنس مایه اونو ای ضرر خیال مونه. و اما 30 لک هم که دادیش چینم ده ایرم میندازه به کاته پروردگار عالم. شکایت نسبت به پروردگار عالم زیاد میشه بجای از اینکه شکایت از خود انسان ها کنه. تو چقدر گران درو سودا مونی که مردم طرف دکان تو نمایه. تو چقدر کس دو نمبر مال میدی که مردم درو سود آل نمونی و مردم نمایه طرفی دکان تو. تو چقدر کس جعلی دوایا که در کویتا پاکستان میدی درو که علی مردم درو دکان تو نمایه. یا مومین که نه من دمنی سوسایتی از خود خون. تمام ذمہداری را میندازه برای پروردگار عالم. سلمان فارسی باز تعجب منه عزیزان من که ای رسول خدا آیا واقعا امی ترموشه؟
در آخر زمان امی فتنه ها مایه. رسول خدا که استم گواهی میدم بیزو ذات پروردگار علم و قسم مخورم به ذات پروردگار علم که این واقعات رو نما موشه. ای سلمان فارسی بله مگه آخر زمان افرادها و اقوامی بر یک دیگه اقوامی حکومت مونه که اگر این دیگه اقوام که زیر دستی از این زور دسته ها قرار داره اگر اینها لب سخن کسته باز کنه اینها کسته کشته میشه. اگر اینها سکوت کنه تمام چیزهای از مباح کسته شمرده میشه. واقعا میتر دمنی افغانستان باید بینگرنی که طالبان هم ده برای مردم حکومت مونه زور دارن. اگر مردم لب خور کسته باز کنه کشته میشه. اگر خاموش بشنه این هر تمام چیزایش مباح خیال مونه. خانه شرمای غارت مونه، زمین شرمای غارت مونه، برای جایدادهایش کسته قبضه مونه. امروز ما میگردیم من افغانستان میگن یعنی پاکستان هم انسان میگن که از سالها سال مور قتل و غارت کردن کشتن چیز کردن کس نیست که لب گشایی کنه و بگه که یار مثلا چی است. اگر بگی چون قدر موز خود ضعیف کردیم که مو کشته میشی. اگر نگیم این میتر خون از مو کسته رایگاه داره مور خون از مور کسته کده مور مال و اموال از مور کسته مباح کسته خیال کده مور دلابی پایکو سه چهار کسته تویل جور میشه مردم آو نداره مردم در بدر است چون سکوت مونه این هر مباح خیال نه آور مور به طرفی از خودون خو. اگر سکوت کرد مگه مباح خیال نه. اگر سخن گفت کشته میشه. اموال از نار غارت مونه، احترام از نار کسته پامال مونه. یک قوم کد قوم دیگه که برای قوم دیگه که ما یه حکومت مونه و اونا زور است اینا تایدست استن احترام از نار پامال مونه. اصلا غمشی نیست. گنته ها روزها مادرها خواهرهای از مو باید برای حق از خود خو گیس کسته آواز بلند کنه بجای از نه که اونا رو بر طرف توجه بده. احترام از نه پامال میشه زنی من و کس نیست که گپ بزنه. این سچویشن عمده دمنی سوسایتی ها این حالت عمده دمنی دنیا عمده. این خو ما از یک جهتی قوم گفتم از جهتی ممالک ها اگر انسان بگه یک ملک طاقتور است یک ملک ضعیف است اگر آواز بلند کنه مثلا مانندی بعضی از افریقن ممالک اونها را کسته زیری بمبو زیری اسلحه کسته اونها را قتل و غارت مونه. اگر آواز بلند نکنه مایه دایمند شیره مایه طلاهای شیره مایه معدنیات شیره کسته از بین مبره یا مانندی افغانستان. خونهای شکسته ریخته میشه. مگه در این زمان رسول خدا میگه دلها پر از وحشت میشه. وحشت داره. مردم هیچ کار نمیتونه. البته به معنایش اینه که ما اینجی ساکت کسته بشنیم یا ما اوگو حرکت نکنیم. خود که راه حل داره که ما ان شاء الله اور بعداً میگم. خلاص از زنی من خوف کسته دمنی دنیا تحریم شد از خاطر بعضی از انسانهای ظالم بعضی از خاطر انسانهای ستمگر ستم پذیری کسته زیاد میشه. مردم میگم چی که ما ستم میپذیرم ستم را کسته قبول مونم. رسول خدا درو نشانی ها رو گفته ره یا هی درو نشانی ها رو مگه و اصحاب و سلمان فارسی و انسان ها درو تعجب مونه که وای واقعا چی صورت حال است خدایا. برادرانی من رسول خدا حدیثی جاری است دیگه جمعه باز مو در خدمت شما مایم مزید بعضی از نشانی ها را در خدمت شما میگم و امیتر موری از دیگه ائمه معصومین که بعضی نشانی ها را گفته اونها را مطرف شم یعنی نکاتی میگم درباره‌اش و آخری زبان امام حسن عسکری علیه السلام راحل هایی که مو در آخر الزمان که قرار میگیریم مو باید چیکار کنیم. زنی من یک روز نشنه صبح جمعه آواز باید که امام زمان علیه السلام ظهور کرد که ما در این قدر در دنیای خو غرق باشم که بابا امام زمان منده ما چیکار کنم منده دیگه و این شدنی است و این موشه اگر مو شما طرف دنیا اینقدر غرق شدیم نه که انسان طرف ترقی نره اینقدر غرق شدیم در آخر زمان فتنه های شما قرار میگیریم عزیزان من برادران من. وقتی که از افراد های قریب قدیمی که پرسان مونه انسان یا اونها نقل مونه که دجال مایه در آخر زمان
و آواز میده و مردم فریب میده و باید هر کس دبره دان خانی خو یک دال که است بندازه تا او کیش چونه سبشن رای آواز دجال بگیره. اینها تشبیهات است زنی من واقعا نمیترسته. دجال امروز در صورت سوشال میدیا هم ده، دجال امروز در صورت میدیا هم ده، دجال امروز در صورت تیک توک هم ده که چی رسوایی انداخته امی دخترو دمنی تیک توک. چی بدبختی که است انداخته دمنی از ذریعه امزی تیک توک. خب اینا دجال است دیگه. برای از این ما یک دال نیاز داریم که تشبیه که او مورا سپر جور شونه که ما خود خوزی از این فتنه از تیک توک و فتنه از سوشال میدیا و فتنه از دراما ها، فتنه از سریال ها که است خود محفوظ بیدیم. ما نیاز داریم طرف ذات توجه کنیم از من. رسول خدا قاموت نمایا که باید بگه که ما این علامات گفتم. البته وقتی که ما میگی فتنه آخر الزمان، این فتنه یک امر نسبی است، هم در زمان رسول خدا و از بعض از مدت هایشی باچی اشاره داره و هم اوج فتنه را نشون میده که مد نظر از ما فتنه امی اوج فتنه را در زمان از ما در مینگرنیم و پذیر میشه. مسئله جنگ یمن و مسئله جنگ سوریه و مسئله جنگ دیگه که دمنی روایت هم ده و نبی معنی که انشاءالله گو که درباره‌اش عرض کنم. پروردگار عالم مو شما را از فتنه های آخر الزمان، مو شما را از آزمایش های آخر الزمان مو دست به دعا شونیم از زنی من مور محفوظ بیلا. واقعا مو در انکساری و عاجزی از پروردگار عالم را امیده که رسول خدا غلاف کعبه را گرفته. مو باید در دل خو غلاف کعبه را بگیری که خدایا تو دست های از مور بگیر در آخر الزمان که نکی نابود مونه، هلاک مونه برای همیشه. بسیاری از افرادهای خوب در آخر الزمان که است عاقبت بخیر نموشه. بارها و داستان در خدمت شما گفتم، یک نفر بود بسیار زیاد که است مؤمن بود لیکن در دلش نفاق بود، در فتنه ها که است گرفتار بود. این ما که ما واقعا انسان بسیار کامل هستم دیگه. ما در زیارت امام رضا علیه السلام در بعضی زیارت ها که انسان اونایی که چشمای بصیرت چی باز میشه، خدا یک کاری که انسان خوبی کنه انسان جزایش دمزی دنیا میده. این مایا دمنی زیارت امام رضا علیه السلام مینگرنه بعضی یار کی بابا اینجا خو گوسفندا درو زیارت منه درو، اینجا خو سگها درو زیارت منه درو، چشمی بصیرت چی باز شده. لیکن چون که خودشی تحمل زیر نتنسته و خودشی در درجه خود خوب در اعلی مقام نرسنده بوده، خدا یک آزمایش مونه، یک امتحان میگیره از گیرشی. فتنه که است، فتنه گفتم آزمایش گرفتار میشه. مینگرنه در منی خودم زیارت امام رضا علیه السلام یک نفر انسان است. گیری از اون نفر ما خود رو تمام مینگرم جانور است، اینجا حیوانات درو زیارت مونه، هیچ قصه. اون نفر جیب خو آینه برمونه نشان میده شیره میگه خودم حیوان هستی. خدا یعنی اسرار مردم را حفظ مونه. یه نفر میگه که تو امادی مرا گفتی، خدا در مورد امتحان قرار داد و این بندگان خدا درسته که حقیقت از بعضیش بوز و حیوان و دیگه و جانورها هستن، لیکن تو نباید مرا ایمدی میگفتی. عزت و نفس انسان ها را تو مجروح کردی. علما را انسان که چی ملاقات مونه، آقای بهجت ولی انسان ها که مو که چی ملاقات مونی هیچ وقت مور نگفت که تو حیوان هستی یا گفت فرد را بگه حیوان هستی. مانند پروردگار عالم با وجود از این گناه ها را که انسان مینگرنه بازم رحمت خود را برای دنیا نازل مونه. مو شما مختلف حادثات مو شما آزمایش قرار میکنیم از زنی من. یک نفر مانند ازی که در زیارت رفته از مر از لباس مکسته آزمایش مونه، از امامی مکسته آزمایش مونه. شما زن که کارهای فرهنگی مونین در کارهای فرهنگی شما را آزمایش مونه، امتحان قرار میگیره. لیبلوکم ایکم احسن عملا که تا کدام شما کسته چانتی شونین یا مو چانتی شونی غلبیل شونیم. انسان های مذهبی که در صف اول نماز قرار میگیره اونها را در منجی آزمایش مونه. یک کسی که در صف اول امام نماز جماعت قرار داره میگنی که بسیار خوش اخلاق است، در خانه که ما یا بد اخلاقی مونه
اون طور که آزمایش مونه تا چانتیشونه تا خداوند متعال سبای روز یک حجتی داشته باشه، یک دلیلی داشته باشه که تو این کارا را کسته کردی. پروردگار عالم مو شما را از فتنه آخر زمان حفظ کنه. ان شاء الله حدیث که جاری است و مو در دیگه پروگرام بعضی از فتنه های آخر زمان را بازگو منم که بعضی از توضیحات چی. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد مشکلات معنوی و دنیوی از مو را حل کنه. خدایا تو به حق اهل بیت علیهم السلام از فتنه های آخر زمان مور محفوظ بین. خدایا مور صفات رذیله که است، صفات پست و گناه ها که است مور به پناه خود حفظ فرما. شهدای عزیز مو درجاتش عالی است، عالی تر بفرما. برسی شهدای بروری هست خدایا این شهدا را به شهدای کربلا محشور بفرما. پروردگار عالم اونهایی که حاجات دارن حاجاتشان را برآورده خیر بفرما. مشکلات دارن مشکلاتشان را حل بفرما. برادران که اولاد ندارن خدایا اولاد درینا صالحه عنایت بفرما. اونهایی که ازدواج نکردن، خواهرایی که ازدواج نکردن در دم بخت هستند خدایا اونها را زودی زود به رشته ازدواج منسلک بفرما. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد اونهایی که مریض هستند، مریضه یک مریضه هست و بسیاری از مریضا کرونا هستند، یک استادی از مو عزیز که استاد راهنمای از مستبریتیس از مو خانم زاریان که است مریض است کرونا شده خدایا اونها را شفا عنایت بفرما. تمام مریضای اونهایی که دکترها جواب دادن در کراچی یک بلوک مریض است خدایا اونها را شفا عنایت بفرما. جوانهای از مور از بیراروی که است نجات بفرما. اونها را از پیروکاران علی اکبر علیه السلام قرار بده. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد جوانهایی که مشکلات بریجینگ ویزا دارن و دیگه مشکلات دارن اونها را خدایا مشکلاتشان را حل بفرما. زنهای از نار خانواده از که دور است چندین سال اونها را به خانواده هایشان که است برسان. پروردگار عالم به حق محمد و آل محمد نو نسلی از مور خدایا از فتنه های آخر زمان محفوظ بدار. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار عالم شما را ان شاء الله توفیق بده که امیتر مور جوین کنین، ویدیو را شیر کنین حتما در مختلف گروپس تا مردم پیغام را بشنوه. یک بار دیگه شما بسیار زیاد تشکر منم. خدا حافظ و ناصر شما.